سلام به شما دوستای عزیز، رامین هستم از کانال آلمانی بدری. به کانال ما خوش آمدین. درس امروزی ما فرق بین نوتسن و بنوتسن، یعنی این دو فعل است که از هم خیلی فرق دارن، و در این ویدیو ما خواهم با هم یک جا آموخت که فرق اینها چی است و در کجا ها میتونیم ما از اینها استفاده بکنیم. خب دوستای عزیز، ما میتونیم بگویم که فرق بین نوتسن مثل پروگرام کامپیوتر، یعنی ما در کامپیوتر سافت ویر داریم و یعنی نرم افزار و سخت افزار. خب نرم افزار همون پروگرام های کامپیوتر است و سخت افزار به طور مثال همون وسایلش است، یعنی کیبورد، ماوس، مانیتور، سی پیو و غیره. خب نوتسن براخت من اما ون من فن ابسترکتن زخن سپرخت، یعنی زمان استفاده میکنیم، زمانی که ما مثلا یک چیز را دیده نمیتوانیم، یعنی دیده میتوانیم ببخشید لمس کرده نمیتوانیم. به طور مثال zum Beispiel nutzt man sein Talent oder man nutzt eine gute Gelegenheit. یعنی آدم باید یا از استعداد خود استفاده کند و یا از یک فرصت. و اینجا ما با شما اینا در خب ترتیبش کردیم در مثلا آل گذشته و گذشته نزدیک و گذشته دور، یعنی و اینم بازم چند مثال. ich sollte diese chance nutzen، درست من باید از این چیز از این فرصت استفاده میکردم یا استفاده کنم. نوت دی سایت از زمان یعنی از وقت استفاده کن. ای البته جمله ما امری هست. نوت دی این فوتال ام سو گوین، این از این موقع یا از این سود استفاده کرد تا برنده شود. خب دوستای عزیز، حالا میرم دنبال بنوتسن. بنوتسن استفاده کردن یا استعمال کردن یا به کار بردن. خب در کجا میتونیم ما استفاده بکنیم؟ بنوتسن بدوتت که براوخن، بنوتسن به معنای استفاده کردن. و یا زمان ما استفاده میکنیم زمان یک بالای مثلا یک چیز مشخص صحبت کنیم. و بعد ما شما برای شما این ترتیب کردیم زمان آل گذشته نزدیک و دور. خب دوستای عزیز، جمله اول ما darf ich die Gabel benutzen. darf ich die Gabel benutzen، یعنی اجازه میدهید یا اجازه دارم که از قاشق پنجه یا چنگال استفاده بکنم. جمله بعدی ما mein Onkel benutzt ziemlich viele Schimpfwörter. کاکایم یا عمویم یا مامایم بسیار از حرفهای بد استفاده میکنن. خب welches Werkzeug benutzt man am besten diese Arbeit. خب کدام افزار یا کدام اسباب یا کدام سامان را آدم برای این کار استفاده میکنه، یعنی بهتر برای این کار استفاده میکند. خب دوستای عزیز، این بود درس امروزی ما. اگر میخواهید از درسای بعدی ما با خبر شوید، پس کانال ما را سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما را با دوستانتان شریک بسازین. اگر انتقاد پیشنهاد داشته باشین، شما میتونید در پایین این ویدیو در کامنت بنویسید. خداحافظ همه شما، موفق و کامیاب باشید.